همیشه در آرزوی آن بودم که خانه بنیاد میکنیم و زندگی آسوده میبینیم. آرزوهایم را از من ربودید، امید و آرمانهایم را کشتید. در جنگ و جدال شما تماشا میمودن نمیتوانم. نمیگذارم که برای من شده دوستی شما ویران شود. این حال را بی آب آتش ماندم. گویید چی کار باید کنم برای هر دوی شما، برای دوستی هر دیتان؟ چی کاری باید میکنم؟ میدانی چی؟ کاری که باید برای من میکردی صبر کردن بود سامان. صبر کردن. نباید اینقدر زود این همه کار انجام میافت. آخر تو رو وفات کرده است گفتن نمیفهمی. بدلی همه وزینی ها رو از ما میطلبی. برای همین برگشتی؟ عارف برای همین ها؟ این طرف پرتافته رفته نمیتوانی. دری ما را که کفتی با ما باید روی برو شوی. عارف